به نظرتون اهرام مصر به دست فرازمینی ها و فضایی ها ساخته شده یا بردگان یا مهندسان و کارگران مصری؟ کدوم یکی میتونه به واقعیت نزدیکتر باشه؟ مصری های باستان چطوری موفق شدن بدون ابزار پیشرفته در اون زمان هرم جیزه رو درست بکنن؟ و چطوری موفق شدن در داخل این هرم سنگ هایی رو بنا بکنن که حتی یک کارت از لای اینها رد نمیشه؟ سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. خیلی خوش اومدیم به یک ویدیوی دیگه از کانال فکت مک. امروز تو این ویدیو میخوایم راجع به اهرام مصر، فکت ها و نکته هایی که راجع به این هرم های باستانی هست صحبت کنیم. پس اگر به مصر باستان و هرم های مختلفی که از جمله هرم جیزه هست علاقه دارید، پیشنهاد میکنم که تا انتهای این ویدیو همراه ما باشید. قبل از شروع ویدیو خیلی ما رو خوشحال میکنید که این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش رو فعال بکنید که هر وقت ویدیوهای بعدی منتشر میشه شما اونها رو ببینید. و البته این بهترین حمایت شما از ما هست. بدون شک یکی از اسرارآمیزترین بناها و سازه هایی که تا به الان ساخته شده رو میشه اهرام مصر دونست. بناهایی که هنوز هم برای خیلی از کارشناسان و باستانشناسان به صورت راز باقی مونده و ما هنوز خیلی چیزها رو راجع به این بناهای باستانی نمیدونیم. در مصر بیشتر از 100 هرم وجود داره و قدیمی ترین هرم در مصر هرم جوسر یا جوزر نام داره که در شمال غربی منفیس قرار داره و در 2630 سال قبل از میلاد ساخته شده، یعنی تقریبا در 4650 سال قبل. و هرم جیزه که بزرگترین و معروفترین هرم در مصر است در 4500 سال پیش یا 2500 سال قبل از میلاد ساخته شده. زمانی که هرم جیزه ساخته شده ارتفاع اون 146 متر بوده، اما در طول 4500 سال به دلیل تغییرات آب و هوایی و طوفان‌های شن اون 8 متر از ارتفاع خودش رو از دست داده و در حال حاضر 138 متر است، یعنی اندازه یک ساختمون 32 طبقه. ساخت هر هرم حدوداً بین 20 تا 30 سال طول می‌کشید. ساخت این هرم ها نیاز به دانش و مهارت فوق‌العاده بالایی داره. برای ساخت هرم جیزه از 2,300,000 بلوک سنگی استفاده شده که وزن هر بلوک 2.5 تن هست و وزن کلی هرم حدود 6 میلیون تن حساب میشه. هر مکعب سنگی 1 در 2.5 متر عرض و طولش بوده و 1.5 متر هم ارتفاع داشته. و جالبه بدونید که این سنگ ها از 900 کیلومتر اونورتر می اومدن و با کشتی و از طریق رود نیل به جیزه آورده می شدن. تقریبا تمام اهرام در مصر در ساحل غربی رود نیل واقع شده و زمانی که ساخته شدن در کنار آب بودن، اما امروز در کنار شنزارهای اطرافشون قرار گرفتن و علت این جابجایی به خاطر تغییرات 4500 ساله جغرافیایی هست که در اون منطقه به وجود اومده. زمانی که هرم بزرگ جیزه ساخته شده روی اون از سنگ آهک صاف و براقی استفاده شده بود که باعث می شد که این هرم از دور بدرخشه و تصویر اون در آب انعکاس پیدا بکنه. از نکات شگفت‌انگیز هرم جیزه اینه که 4 ضلع اون با قطب شمال، قطب جنوب، شرق و غرب تراز بوده و احتمالاً مصریان برای تراز کردن اهرام از صورت‌های فلکی استفاده می‌کردن، چون در اون زمان قطب نما نبوده که بخوان این کار رو انجام بدن. در کنار اهرام ثلاثه یک مجسمه وجود داره که اسم اون هست مجسمه ابوالهول. مجسمه بزرگ ابوالهول که بخش زیادی از عمر خودش رو زیر شن‌های بیابون‌های مصر بوده، به اعتقاد مصریان باستان برای محافظت از اهرام ثلاثه مصر درست شده و در ابتدا رنگش قرمز بوده. مجسمه ابوالهول رو به شرق و محل طلوع آفتاب هست و در کنار اهرام ثلاثه در جیزه قرار داره. این بنا بزرگترین بنای باقی مانده از دنیای باستان هست که طول اون 73.5 متر و ارتفاع این مجسمه در بعضی از جاها به 20 متر هم میرسه. قسمت‌های پهنی که در ناحیه سر این مجسمه قرار داره بخشی از دستمال سر سلطنتی هست
و مجسمه ابوالهول به دلیل هزاران سال فرسایش آسیب‌های زیادی دیده و به اعتقاد بسیاری از باستانشناسان در ابتدا رنگ این مجسمه سرخ تیره بوده. یکی دیگه از جالبترین نکات راجع به هرم جیزه اینه که دمای داخل هرم همیشه ثابت و 20 درجه هست. چطوری موفق شدن این کار رو انجام بدن که دمای این هرم ها ثابت بمونه؟ یکی دیگه از نکات جالب و عجیب این هرم بزرگ جیزه اینه که اگر عدد عرض جغرافیایی هرم رو در بیارین تقریباً برابر میشه با سرعت نور. حالا به نظر شما اهرام ثلاثه مصر به دست چه کسانی ساخته شده با این ویژگی هایی که تا الان از این هرم ها دیدیم؟ اگرچه راز ساخت اهرام مصر هنوز هم راز و رمزهای زیادی رو داره، اما بسیاری از باستانشناسان هنوز هم به طور دقیق نمیتونن بگن که این هرم ها چطوری ساخته شده. به طور کلی 3 تئوری وجود داره که تئوری اول میگه که مصریان باستان به کمک کارگران و مهندسان خودشون این بنا رو ساختن و طبق تئوری دوم فرازمینی ها و فضایی ها این اهرام رو ساختن و کار انسان ها نبوده و تئوری سوم میگه که 100,000 نفر از برده ها در شهر جیزا بودن که تونستن این اهرام رو بسازن. تئوری که عنوان میکنه اهرام رو برده ها ساختن اشتباه هست، چون باستانشناسان بقایای یک شهر رو نزدیک اهرام پیدا کردن که در اون شهر کشف شده تعداد زیادی از مصری ها بودن، چون در اونجا مقبره هایی پیدا شده بود که آدم ها دفن شده بودن و مومیایی شده بودن و خیلی از مردمانی که در اون شهر بودن از گوشت مثل ماهی و گاو و اردک استفاده میکردن که قطعاً اینها رو به برده ها نمیدادن و طبق بقایایی که باستانشناسان در اون شهر نزدیک هرم کشف کردن به این نتیجه رسیدن که اونها برده نبودن و تعدادی از مصریان بودن که برای ساخت هرم کمک میکردن. و دلیل دیگه ای که وجود برده ها رو رد میکنه اینه که این سنگ ها به قدری دقیق چینده شده بودن که حتی یک کارت از بین اونها رد نمیشد و این قطعا نمیتونسته کار برده ها باشه. نظر شما چی هست در رابطه با این موضوع؟ و چیزی که تئوری دوم میگه اینه که فرازمینی ها و فضایی ها این اهرام را ساختن که بنا به بعضی از دلایل این تئوری میتونه رد بشه. و دلیل رد شدن این تئوری اینه که قبل از اهرام ثلاثه معروف مصری ها کلی هرم دیگه ساختن و همین الان بیشتر از 100 هرم در مصر وجود داره، مثل هرم پله‌ای. و این تئوری میگه مصری ها بعد از تلاش ها برای ساختن هرم موفق شدن اهرام ثلاثه رو بسازن. ساخت هر هرم بین 20 تا 25 سال زمان میبرده و شیب هرم ها 45 درجه بوده. نظر شما چیه؟ به نظرتون این هرم ها کار فضایی ها و فرازمینی ها بوده و اونها این هرم ها رو ساختن یا نه کار مصریان باستان؟ و طبق نظریه آخر میگه که خود مصری ها این اهرام رو ساختن و بنابر گفته برخی از کارشناسان و باستانشناسان گروهی از مصریان که بالغ بر 20,000 نفر بودند و در شهری در نزدیکی این اهرام زندگی میکردند این هرم های جیزه رو ساختن. مصری ها بلوک های سنگی رو از راه رود نیل به جیزا منتقل میکردند و روی شن ها چوب اسکی میذاشتن و سنگ ها رو روی چوب ها سوار میکردن و به این ترتیب سنگ ها رو روی چوب ها میکشیدن. شاید با خودتون فکر بکنید که توی شن ها گیر میکردن، اما مصری ها برای این کار روی شن ها آب میریختن که سنگ ها راحت تر روی اونها جابجا بشن و سر بخورن. و هیچ کدوم از این 3 تئوری حتی ساخت هرم ها به دست مصریان باستان اثبات شده نیستش، چون تا الان هیچ نقاشی، هیچ سند مکتوبی و حتی هیچ سنگ نوشته‌ای وجود نداره که مراحل ساخت اهرام رو اثبات بکنه. اگرچه سنگ نوشته هایی از دوران مصر باستان تا حالا کشف شده، اما هیچ کدوم از اونها مربوط به ساخت هرم نبوده و برای همین ساخت این هرم ها هنوز هم به صورت یک راز برای خیلی از باستانشناسان باقی مونده. به نظرتون کدوم تئوری میتونه واقعیت داشته باشه و حقیقت داشته باشه؟ با توجه به اینکه ساخت هرم ها حتی با وجود ابزارالات پیشرفته‌ای که در الان وجود داره یک کار سخت حساب میشه. کدوم تئوری میتونه نزدیک به واقعیت باشه؟ ساخت هرم ها به دست فضایی ها،
ساخت هرم‌ها به دست 100,000 برده یا ساخت اونها به دست خود مصری‌ها. شاید برای شما سوال پیش بیاد که چرا مصری‌ها اصلاً هرم می‌ساختند و دلیل ساخت اهرام چی بوده؟ چون مصریان باستان عقیده داشتند که زندگی بعد از مرگ وجود داره و عقیده داشتند که بعد از مرگ بخشی از روح در بدن میمونه و به همین دلیل پادشاهانشون یعنی فرعونها رو مومیایی میکردن با امید روزی که روح به بدن اونها برگرده و دوباره زنده بشن. و مصریان باستان خیلی از فرعونهای خودشون رو داخل همین اهرام دفن میکردن. چون مصریان باستان فرعونها رو موجوداتی الهی میدونستن و میخواستن که در این اهرام باشن تا روح فرعونها به آسمون عروج بکنه و برای فرعونها احترام زیادی قائل بودن و میخواستن که روحشون آرامش داشته باشه. و در اصل این هرم‌ها برای فرعونها ساخته میشده که یک آرامگاه بسیار باشکوه و مجللی برای پادشاهانشون بسازن. اما چرا مصری‌ها این آرامگاه‌ها رو به شکل هرم میساختن؟ به دو دلیل. یکی اینکه یک سنگ مقدسی برای مصری‌ها بودی که اون به شکل هرم بوده و دوم هرم یک سازه بسیار مقاوم هست که در برابر زلزله میتونه دوام خیلی خوبی داشته باشه و بیشتر وزن اون در 1/3 پایینی اون قرار داره و همین باعث استحکام و دوام خیلی بالای اون میشه. و همینطوری هم که میبینیم در 4500 سال گذشته هنوز بخش خیلی زیادی از اون وجود داره. یکی از نکات شگفت‌انگیز هرم جیزه اینه که تنها سازه‌ای در میان عجایب 7گانه جهان هست که هنوز پابرجاست و باقی 6 اثر عجایب 7گانه همگی تخریب شدن. در گذشته افراد میتونستن از هرم‌ها بالا برن، اما این کار الان در مصر جرم حساب میشه و ممکنه که تا 3 سال هم زندان داشته باشه. همچنین ورود به داخل اهرام فقط برای یک سری از باستانشناسان هست و افراد نمیتونن به داخل این اهرام ورود پیدا بکنن. بیشتر فضای داخل هرم جیزه رو سنگ‌ها تشکیل میدن، اما در داخل هرم یک راهرو به نام اتاق گرند گالری وجود داره و در بالای اون مقبره پادشاه یا فرعون هست. اگر تئوری که میگه مصریان باستان خودشون این اهرام رو ساختن درست باشه، نشون دهنده اینه که اونها به خوبی از علم ریاضی استفاده میکردن و خیلی چیزهای پیشرفته‌ای داشتن که شاید ما از اونها بیخبریم. و یکی از نکات جالب راجع به اهرام اینه که هنوز خیلی از نکات مثل نحوه ساخت اونها به طور دقیق برای باستانشناسان مشخص نیست. نکته جالب آخر راجع به هرم جیزه اینه که در ابتدا رنگ اون سفید بوده به خاطر سنگ آهکی که روی این هرم گذاشته بودن و این هرم از دور به خاطر رنگ سفیدش می‌درخشیده. و علت اینکه این سنگ ها الان روی هرم نیستن، بعضی ها میگن که این سنگ ها به سرقت رفته و دزدیده شدن و بعضی ها میگن به دلیل تغییرات آب و هوایی در طول 4500 سال اون سنگ های آهک از بین رفتن. خیلی ممنونم ازتون که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد اونو لایک کنید که افراد بیشتری ببینن، کانال رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش رو فعال بکنید که هر وقت ویدیوهای بعدی منتشر میشه شما اونها رو ببینید. و البته این بهترین حمایت شما از ما هست. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعدی، فعلا.